همه خلقی جهان این نوری دیده، خدا از نور احمد آفریده. خدای قادر از قدرت نمایی، از او پیدا نبود این ماسوایی. تمام عرش و کرسی و قلم را، چنین لوحی عظیمی محترم را، بهشت و دوزخ و سبع و فلک را، زمین و آسمان جمعی ملک را، مه و خورشید و کوکبهای تابان، شمال و رعد برق و همچراغان، همه دیو و پری و آدمی زاد، همه وحش و طیور و جمله بنیاد، ز نور احمدی آمد به دنیا. همین از اعتقاد اهل ارشاد. حبیبم را کسی که دوست دارد، کجا مالک ورا دوزخ درآرد. به جان و دل محبی مصطفی باش، به یاران محمد جان فدا باش. همان روزی که در آدم دمی دم، بدید اندر قفایش نور خاتم. بگفتا کیست یا رب در قفایم، نمی سازد جدایی از وفایم. خدا گفتش نوری مصطفایی، ندارد عمرها از تو جدایی. به تو فرزند با ما او حبیب است، به دردی امت عاصی طبیب است. بگفت یا رب من بین مای نورش، به چشمی سر ببینم با حضورش. خدا آورد از پس بین ابرو، درخشان چون کواکب شعله او. خدا فرمود بر رضوان جنت، بیار آینه آدم را به طلعت. ز جنت داد آینه به آدم، به آن آینه دید اون نور خاتم. که شد او عاشقی نور محمد، درود خوان شد به ارواح محمد.